خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو میخوایم در مورد گیج، کارت و KPI ویژوال صحبت بکنیم. مدیرها اول از همه به این سه چیز نگاه میکنن. اگر KPI و کارت و گیج رو بلد نباشی، داشبورد دیده نمیشه. یعنی انقدر زحمت کشیدی ولی خب هیچی به هیچی، یعنی مدیرت نمیتونه دریافت درستی از اون داشبورد داشته باشه. امروز یاد میگیریم چطور از این ویژوال ها به صورت درست و حرفه‌ای استفاده کنیم. با من تا آخر ویدیو باش. میخوایم در مورد این سه تا ویژوال فوق العاده صحبت بکنیم. تو بخش اول من میخوام میزان فروشم و سودم رو نمایش بدم. دو تا عدده که خیلی مهمه برای کسب و کارها که حتما باید بالا توی داشبوردتون بالا قرار داده بشه و این عدد به صورت کامل دیده بشه و خودش رو توی داشبوردتون نشون بده. یعنی همون اول باید کاربر و اون کسی که داشبوردتون استفاده میکنه، مدیر، چشش به این دو تا عدد بخوره. خب برای این کار ما میایم از کارت ها استفاده میکنیم. بچه دو تا کارت داریم. یکیش کارت معمولیه که خب من میام اینجا مجموع فروشم رو توش قرار میدم که دارید میبینید. یه کارت دیگه هم قرار بدم که میزان سودم رو هم توش ببینیم. اینم میزان سود و میذاریم بالا. البته بچه سایز و اینجور چیزا رو بعدا باید کامل در موردش یه ویدیو من براتون ضبط میکنم که در مورد سایز، رنگ، کجا قرارشون بدیم که خیلی خیلی مهمه. اما گیج چی؟ گیج ببینید بچه ها، توی بخش ولیوش من میام از سیلز استفاده میکنم. گیج به راحتی داره نمایش میده که ما چه مقدار فروش داشتیم. البته اینجا مینیموم ماکسیموم رو هم میتونید مشخص بکنید که دیگه از حالت اتوماتیک خارج بشه، یعنی حالت داینامیکی نداشته باشه، چون الان حالت داینامیک داره از صفر شروع میشه تا عدد بزرگتر از اون مقداری که فروش داشتی. و مهمتر از همه اینا یک تارگتیه که شما قرار میدید. خب من میام اینجا یک میجر میسازم و اسمشو میذارم تارگت و خب اسمشو میذارم تارگت. توی تارگت میگم تارگت من 2,500,000 تاست. 3 4 5 6. اوکی، اینتر. و میام از تارگت استفاده میکنم برای نمایش ولیو. میبینید چقدر با تارگت من فاصله داره، یعنی چقدر مونده که برسه به تارگت. آیا تارگت من رو رد کرده، آیا تارگت من رو رد نکرده. خب خیلی گزینه ویژوال خیلی خیلی مهمیه که شما همون لحظه توی داشبورد به مدیرت نشون بدید که چقدر فاصله دارید تا تارگتت. آیا تارگتت زده شده یا نه. البته تو رنگ بندی هم میتونی اینو مشخص کنی که اگر کمتر از تارگتت، رنگش مثلا رنگ قرمز باشه، بیشتر از تارگتت قرار میگیره، رنگش بتونه سبز رنگ بشه. میزان فروش رو مثلا من بیام روی کتگوری های مختلف بسنجم. درست شد؟ سایزش رو بزرگتر میکنیم. نگاه کنید و عددهای فروش رو داده به صورت کامل بهت نمایش میده. دیگه من نمیخوام روی هر دسته جداگانه بیام از یک کارت استفاده کنم. این کارت که نیو کارت هستش و توی ورژن جدید هستش خیلی میتونه بهتون کمک کنه که تو دسته های کوچکتر بتونید این موارد رو در کمتری زمان ممکن بسازید و نمایش بدید. واسه هر کارت دیگه نرید جدا کارت معمولی بذارید، سایزش رو درست بکنید، اندازش رو درست بکنید، چون اینجا به صورت دسته کاتگوریکال میتونید سایز و رنگ و همه این مواردش رو درست بکنید. ویژوال بعدی ویژوال KPI. این ویژوال خیلی ویژوال خوبیه چون بهتون نشون میده که مثلا توی فروش توی آخرین روز ماه
چجوری هست و همیشه اون بالا براتون قرار داده بشه، برای مدیر قرار داده بشه که مدیر بتونه سریع سنس بکنه که ما تو این ماه چقدر فاصله داشتیم، که آیا فروش خوبی بوده یا نه. میایم اینجا از ویژوال KPI استفاده میکنیم، من میبرمش بالا. خب به صورت کلی میگه ولیو رو بده، ولیو رو من سیلز میدم و ترند اکسس که اون پشت میفته میام توی ماهای مختلف این موضوع رو میبینم. ببینید ماها رو من بیارم، اوردر دیت و ماه، درسته؟ که بازم رنگ بندیش اونجا شما میتونید رنگ بندی تغییر بدید که اگه فروشت بیشتر از تارگت ماهانت هستش، مثلا تارگت ماهانه من 300,000 تاست، یعنی من بیام یه ویژوال دیگه، یه دونه میجر دیگه بسازم به اسم تارگت 2 یا تارگت مانس که بیام اینو مورد بررسی قرار بدم. این آیش اضافه است مانس و 300,000 تا رو بهش بدم، 300,000 تا، 1 2 3 و اینتر. حالا تارگتم رو توی ماه بیام و نمایش بدم. ببینید تارگت زده شده، 10% هم بالاتر از تارگت زده شده. خب این گزینه فوق العاده مهمیه که شما توی داشبوردها بچه حتما باید از KPI ها استفاده بکنید که همون اولت مدیرت بتون درک دقیق تری داشته باشه که الان کجاییم، آیا تارگت ما زده شده نزده، چقدر فاصله داریم توی تارگت های ماهانمون و به درصد داره بهتون این موضوع رو نمایش میده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.